من خودم همیشه به شخص کتلت رو با عذاب وجدان میخوردم، چون که همیشه توی مایتابه پر روغن سرخ شده بودن و کلی چرب بود. اما الان یاد گرفتم با کمک هواپز بدون یه قطره روغن کتلت‌های به این خوشگلی و برشتگی درست کنم. اگه شما هم دوست دارین که راز پختن این کتلت‌ها رو بدون که خشک بشه توی هواپز یاد بگیرین، کانال من رو سابسکرایب کنین تا آخر ویدیو با من همراه باشین. اول باید ببینم چیا لازم دارم. یه دونه پیاز متوسط، 2 تا سیب زمینی متوسط، یه دونه تخم مرغ. حدوداً 250 گرم هم گوشت چرخ شده نیاز دارم و برای ادویه هم زردچوبه و نمک 2 قاشق چایخوری میخوام، پودر دارچین و فلفل سیاه 1 قاشق چایخوری میخوام، فلفل قرمز و پودر لیمو عمانی هم نصف قاشق چایخوری میخوام. آردایی هم که بهش میزنم آرد سفید و آرد سوخاریه که از هر کدوم 1 قاشق غذاخوری لازم دارم. من اول سیب زمینی ها رو با رنده ریز رندشون میکنم. توی ظرف فلزی یا استیل هم این کار رو انجام میدم و وقتی که سیب زمینی ها رو رنده کردم میذارمشون توی یخچال. چرا؟ باید بهتون نشون بدم. پس صبر کنید من سیب زمینی ها رو رنده کنم بذارم یخچال و بعد بهتون نشون بدم که چی بهمون میده که باعث میشه کتلت ترد بشه. بعدش نوبت به رنده کردن پیاز میرسه. وقتی که پیاز رو پوست میکنم اون قسمت ته پیاز رو نگه میدارم که موقع رنده کردن لایه های پیاز از هم باز نشن و بتونم راحت تا آخر پیاز رو رنده کنم. پیاز رو هم با دنده ریز رنده میکنم و در نهایت هم میبینین که پیاز بدون اینکه از هم وا بره و لایه هاش متلاشی بشه تا آخرش رو خیلی راحت تونستم رنده کنم. از اونجایی که قرار این غذا رو توی ایرفرایر یا هواپز درست کنم خشک میشه توی اون دستگاه. پس باید مواد کتلت هم یکم آبدارتر باشه. خب این آب رو از آب پیاز میتونم یکمش رو تامین کنم، یعنی آب پیاز رو کامل نمیگیرم، اون حالتی که همیشه پیاز رو توی دستمال میریزن و آبش رو میگیرن کامل، نه، در حدی که پیازا خودشون آبدار بشن و اون آبی که ته کاسه جمع شده رو میریزم بره. ظرف سیب زمینی رو از توی یخچال در میارم. اون نشاسته سیب زمینی ته ظرف نشسته و آب سیب زمینی روی ظرف اومده. این آب سیب زمینی رو جدا میکنم و نشاسته ها رو ته ظرف نگه میدارم. پس آب پیازی که توی خود پیازامون برای آبدار بودن کتلته و این نشاسته سیب زمینی هایی که توی ظرف نگه داشتم برای ترد شدن کتلت استفاده میشه. اولین مرحله ورز دادن موادم ورز دادن پیاز و سیب زمینی و گوشته بدون اینکه هیچ چیز دیگه ای بهش اضافه کنم. میخوام توی مرحله اول اون آب پیاز و نشاسته سیب زمینی حسابی به خورد گوشت بره و کلا مواد یک دست بشن. بعد که موادم یک دست شد ادویه ها رو بهشون اضافه میکنم و 1-2 دقیقه ورز میدم. بعدم که ادویه ها حسابی با موادم مخلوط شد تخم مرغ و نصف آردا رو بهش اضافه میکنم، چون که بعضی اوقات پیازی که استفاده کردم خیلی آب داره، بعضی اوقات پیاز آبش کمتره و خب این آرد هم هرچی بیشتر باشه باعث میشه مواد خیلی سفت بشه. پس آرد رو توی 2 مرحله بهش اضافه میکنم که به اون بافتی که میخوام از موادم برسم، یعنی نه اونقدر نرم باشه که توی دستم وا بره و نه خیلی سفت و سنگی باشه. بعدم مواد رو به مدت 1 ساعت توی یخچال میذارم که اصطلاحاً استراحت کنه. برای درست کردن کتلت ها ظرف هواپزم رو میذارم و مواد رو به اندازه 1 توپ کوچیک برمیدارم ازش، کف دستم شروع میکنم پهنشون کردن و همه رو یه شکل و یه اندازه کف ظرف پهن میکنم. این مواد کتلت چون هم توش آب پیاز هست هم اون نشاسته هست باعث میشه که وانره نچسبه به کف ظرف. اصلا نیازی نیست من کف ظرف رو چرب کنم چون که این مواد منسجمه و نمیچسبه و نه وا میره. یکی یکی درست میکنم، کف ظرفم میچینم به اندازه‌ای که جا داشته باشه
و بعد میذارمشون توی هواپز با دمای 120 تا 140 درجه به مدت 10 دقیقه. طرف اولش رو میذارم بپزه. همونجوری که میبینین روی کتلت ها برشته شده و وقتی هم با کفگیر میخوام زیر و روشون کنم اصلا نچسبیده، خیلی راحت جدا میشه. و طرف دومشون رو هم دوباره به همون مقدار قبلی میذارم توی هواپز تا دوباره پخته بشه و روش هم برشته بشه. گفتم هیچ روغنی من به این غذا نزدم و هر چیزی که هست اون تردی و اون آبدار بودنش رو از همون موادی که بهتون گفتم گرفته. 4 تا کتلت اول رو از توی ظرف در میارم. میبینین که نه وا رفته، نه چسبیده، نه خیلی سفت شده. برای بقیه موادم همین مراحل رو طی میکنم. میچینم کف ظرف، 10 دقیقه هر طرف رو میذارم با دمای 120 تا 140 درجه بپزه و در نهایت هم بریم ببینیم که لحظه خوشمزه امروز چه نتیجه‌ای داره. تست کتلت ها هم که میبینیم که خیلی ترد و نرم و برشته است. این هم از لحظه خوشمزه امروز. کتلت هامون آماده شده بدون یک قطره روغن، حسابی برشته، حسابی ترد و از عطر و بو و مزه‌ش هم که نگم براتون. اگه از این ویدیو خوشتون اومد ممنون میشم لایکش کنین، کانال منم سابسکرایب کنین و نظراتتون هم برام بنویسین. مرسی، لحظاتون خوشمزه.